سلام دوستان، خوش آمدید به کانال ذهن خلاق و شاد. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با درمان قطعی سیاتیک و ورزش‌هایی که برای درمان این بیماری وجود داره، همینطور عمل جراحی که در صورت نیاز برای بیماران انجام میشه، ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم با دیدن این ویدیو اون رو لایک کنید، با دوستان خویشاوندان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور فراموش نکنید که از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن کنید. اما درمان قطعی سیاتیک و بهترین ورزش برای سیاتیک چیه؟ درد کمر در تمام اشکال و اندازه هاست. درد کمر میتونه بلافاصله بعد از صدمه دیدن و یا به آرامی و با دلیل نامشخص در طول یک ماه به وجود بیاد. ممکنه ناگهانی و کوتاه مدت باشه یا طولانی مدت. همچنین ممکنه ناشی از سیاتیک باشه که در ادامه در مورد درمان قطعی سیاتیک توضیح خواهیم داد. داروهای بدون نسخه برای برخی از انواع درد کمر کمک میکنند، اما ممکنه تنها داروهای قوی و روش‌های تهاجمی بتونن برخی کمردردها رو درمان کنند. گاهی اوقات دشواره که دلیل درد کمرتون شناسایی بشه، اما گاهی میتونید دلیل اون رو به آسانی و دقیق مشخص کنید. سیاتیک یکی از اون دردهایی که شناساییش بسیار ساده است. درمانهای خانگی مانند انجام حرکات اصلاحی و ورزش درمانی میتونه سریع این بیماری رو درمان بکنه. اما درد سیاتیک چیه؟ سیاتیک دردی است که از پایین کمر شروع میشه و به سمت پاها و بعضی اوقات انگشتان پا کشیده میشه. سیاتیک زمانی اتفاق میفته که چیزی در بدن شما به عصب سیاتیک فشار بیاره. برخی افراد درد شدیدی رو تجربه میکنند و دیگران احساس سوزش، ضعف و بی‌حسی رو در پای خود تجربه خواهند کرد. سیاتیک باعث درد و ناراحتی میشه، اما درمانهای مؤثر زیادی برای اون وجود داره. اکثر افراد مبتلا به سیاتیک نیاز به عمل جراحی ندارند و در حدود 6 هفته تنها با استراحت و دارو حدود نیمی از اونها بهبود مییابند. بنابراین پس از اینکه پزشک شما تشخیص سیاتیک رو انجام میده، چه کارهایی رو باید انجام بدید؟ اول میتونید گزینه‌های غیر جراحی رو تجربه کنید. اکثر افراد مبتلا به سیاتیک در چند هفته با داروهای خانگی بهبود پیدا می‌کنند. اگه درد شما نسبتاً خفیفه و شما را از انجام فعالیت‌های روزانه خودتون متوقف نمی‌کنه، پزشک شما ابتدا توصیه می‌کنه که ترکیب این درمان‌های ساده رو امتحان بکنید. فیزیوتراپی یکی از اونهاست. یک فیزیوتراپ میتونه یک برنامه تمرینات کششی و ورزشی برای شما ایجاد کنه و همچنین به بهبود حالت بدن شما برای کاهش فشار بر روی عصب سیاتیک کمک کنند. همینطور تمرینی هست. شما میتونید درد سیاتیک رو با تمرینات کششی پایین کمر تسکین بدید. همینطور پزشکان از ورزش برای درمان سیاتیک استفاده میکنند. التهاب میتونه هنگامی که شما در حال حرکت هستید بهبود پیدا کنه. بنابراین پیاده‌روی کوتاه میتونه یک ورزش خوب برای درمان سیاتیک باشه. فیزیوتراپ شما میتونه مطمئن شه که حالت بدنی شما درسته و بنابراین آسیب بیشتری به خود نمیزنید. استراحت محدود در تخت. مسلماً استراحت کردن کمک شایانی به کاهش درد سیاتیک میکنه. 3 روز خودداری از روی پا ایستادن معمولاً جواب میده. مهم اینه که روی تشک سفت و یا زمین استراحت کنیم. پس از این 3 روز بهتره که به فعالیت‌های عادی خودتون بازگردید. همینطور استفاده از پک‌های گرم و سرد هست. میتونید از این پک‌های گرم و سرد چند بار در روز به مدت چند دقیقه استفاده کنید. پک‌های سرد رو برای چند روز اول، سپس پک‌های گرم رو بر روی پایین کمر خود قرار بدید. همینطور درمان‌های جایگزین وجود داره. بسیاری از مردم بر این باورن که درمان‌های جایگزین مانند ماساژ، بیوفیدبک و تب سوزنی به سیاتیک جواب می‌دهد. قسمت بعدی داروها هست. مسلماً داروهایی مانند استامینوفن و داروهای غیر استروئیدی، همینطور آسپرین، ایپوپروفن، ناپروکسن بسیار مفید هستند، اما نباید اونها رو برای مدت طولانی بدون مشورت با پزشک استفاده کنید. اگه داروهای بدون نسخه به شما کمک نمیکنه، ممکنه پزشک از شما آرامبخش عضلانی یا ضد التهاب قوی‌تر و داروهای ضد تشنج نیز برای شما تجویز بکنه.
داروهای ضد افسردگی مانند آمیتریپیلین در بعضی مواقع عمل می‌کند. همچنین تزریق استروئیدها به طور مستقیم به عصب تحریک شده میتونه به شما تسکین موقت بده. اما گزینه‌های جراحی کدامند؟ وقتی همه درمان‌ها بی‌نتیجه باشند، جراحی آخری مورد برای حدود 5 تا 10% افراد مبتلا به سیاتیکه. اگه شما سیاتیک خفیفی دارید و بعد از 3 ماه استراحت، حرکات کششی و مصرف دارو هنوز درد دارید، دکتر شما احتمالاً در مورد جراحی با شما صحبت خواهد کرد. در موارد نادری سیاتیک میتونه سندروم دم اسب رو ایجاد بکنه. این وضعیتی است که باعث کاهش کنترل روده و مثانه میشه. در واقع این یک بیماری است که مستقیما باید از جراحی برای درمانش استفاده کرد. در اصل 2 گزینه اصلی جراحی برای سیاتیک وجود داره. اولیش لامینگنوکتومی و دومیش دیسکوکتومی هستند. دیسکوکتومی در طی این روش جراح شما هرچه بر روی عصب سیاتیک شما فشار بیاره، چه یک دیسک فتح و یا یک تکه استخوان یا هر چیز دیگر رو در این روش جراحی برمی‌داره. هدف اینه که تنها قطعه‌ای رو که در واقع باعث ایجاد سیاتیک میشه رو حذف کنند. اما گاهی اوقات جراحان باید کل دیسک رو برای رفع مشکل حذف کنند. برای بیشتر بیماران از بیهوشی عمومی استفاده میشه و ممکنه همان روز به خانه برگردید. اما در جراحی لامینگنوکتومی که در واقع لامینا بخشی از حلقه استخوانی است که نخاع رو پوشش میده، در طول لامینگنوکتومی جراح شما لامینا و هر گونه بافتی که بر روی عصب اثر میذاره و باعث درد میشه رو حذف میکنه. این روش از طریق بیهوشی عمومی انجام خواهد شد، به این معنی که در طول عمل جراحی که میتونه تا 2 ساعت طول بکشه، بیمار در بیهوشی خواهد بود. بیماران در همون روز یا بعد از اون از بیمارستان مرخص میشن و همینطور دستورالعمل‌هایی برای شروع راه رفتن در روز بعد از بازگشت به خانه به آنها داده میشه. همینطور باید سعی بکنید که عوامل زمینه‌ساز سیاتیک رو از زندگی خودتون حذف بکنید. عواملی همچون سن، تغییرات مرتبط با افزایش سن در ستون فقرات مانند خار استخوانی و بیرونزدگی دیسک متداول‌ترین عامل سیاتیکه. عامل بعدی چاقیز، وزن اضافی بدن فشار زیادی بر استخوان و ستون فقرات وارد میکنه و امکان تغییراتی در ستون فقرات که باعث تحریک سیاتیک میشه رو فراهم میکنه. همینطور شرایط فیزیکی شغلی هست، مشاغلی که در آنها باید دائما خم بشوید، اجسام سنگین بلند بکنید یا به مدت طولانی وسیله نقلیه برانید، احتمال سیاتیک رو افزایش میده. همینطور نشستن به مدت طولانی است. افرادی که مدت طولانی مینشینند یا احتمال بیشتری داره که دچار سیاتیک بشن. همینطور دیابت، در بیماران دیابتی توانایی استفاده از قند خون در بدن بیمار دچار اختلال میشوند و موجب میشه که خطر آسیب دیدن عصب افزایش پیدا کنه. اما عوارض و خطرات سیاتیک کدام هستند؟ اگرچه بیشتر افراد بدون درمان درد سیاتیکشون را کاملا بهبود می‌یابد، اما درد سیاتیک ممکنه نشان دهنده آسیب به این عصب باشه. در موارد زیر باید فوراً به پزشک مراجعه کنید. از دست دادن حس پا، ضعف پا و از دست دادن کنترل عملکرد مثانه یا روده. همینطور تست ها و آزمایش های بسیاری وجود داره که میتونه وجود سیاتیک رو در شما تایید بکنه. آزمایشاتی همچون عکسبرداری پرتو ایکس، MRI، CT اسکن و الکترومیکروگرافی که در این تست پالس های الکتریکی تولید شده و توسط عصب ها و واکنش عضلات بررسی میشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که با ما بودید در پایان این ویدیو. لطفاً ویدیو ما رو لایک کنید، اون رو با دوستان و خویشاوندان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت